خیلی عالیه. تو کار خیلی خوبی کردی. همینجوری بمون. نیازی نیست از کسی بترسی. این پیشت باشه. این گوشی مال کیه؟ من برای تو خریدم. اما چرا؟ اما اگر نداری حتما قایمش کن. هر وقت دلت خواست با خانوادت حرف بزن. بعدش خاموشش کن و قایمش کن. ممنونم. خواهش میکنم. ما هممون خیلی براتون دعا کردیم آبجی. خیلی نگرانتونیم. آره جمال. اینا همش تأثیرات دعاهای توه که تونستم امروز از جام بلند شم و نشستم. وگرنه مشکلات احمد که منو زنده کشت. مشکلات احمد؟ مگه چی شده آبجی خانوم؟ چی بهت بگم جمال؟ یه از خدا بی خبری احمد و فریب داد. انقدر ضرر بزرگی بهش وارد شده که چی بهت بگم. احمد خواست شکایت کنه ولی اون دشمن جون احمد شد. خدا به خیر کنه. ببین جمال، اصلا فکر نکن که بدهی تو رو فراموش کردم. باور کن مشکلات احمد منو به این وضعیت انداخت. ببین آبجی، چه حرفیه که میزنی؟ توی این شرایط هم شما نگران بدهی من هستی؟ پول بره به درک. من نمیخوام. پول که برای من عزیزتر از شما و احمد نیست که. بعد از امروز هیچکی در مورد پول حرف نمیزنه. قضیه بدهی فراموش. باشه جمال، بعداً باهات حرف میزنم ها. خدای شکرت، خدای شکرت. یه لیوان آب بیار. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.